انعکاس نور روی لب‌ها به خصوص تو عکسایی که هدفشون نشون دادن میکاپ بسیار مهمه. حالا ما قراره که به صورت مصنوعی این انعکاس رو با فتوشاپ ایجاد بکنیم. بعد از اینکه عکسمون رو وارد محیط فتوشاپ کردیم، یک لایه جدید ایجاد می‌کنیم. با استفاده از براش و رنگ سفید شروع می‌کنیم روی لب‌ها رو می‌کشیم. البته لازم نیست همه جای لب رو انتخاب بکنیم. خب من عکس رو برمیگردونم عقب. حالا روی این لایه که ایجاد کردیم دوبار کلیک میکنیم و از این قسمت پایین مقدارش رو تغییر میدیم. کلید آلت رو نگه میدارم و این قسمت رو به 2 تیکه تقسیم میکنم. در همین حد اوکی رو میزنم و حالا شما میتونید قبل و بعد از این انعکاس نور رو ببینید. برای که تایم این ویدیو زیاد نشه من یک عکس دیگر رو هم با این روش ادیت زدم که میتونید قبل و بعد از این انعکاس نور روی لب‌ها رو ببینید. خیلی خب، من علی ام. اسم سایت و همینطور عکاسایی که الان از عکساشون استفاده کردم رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. لایک و کامنت و سابسکرایب لطفا یادتون نره تا قسمت بعدی این چالش و یه آموزش کوتاه دیگه. فعلا